الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. هر جا هستید که براتون آرزوی خوشبختی میکنم و اینکه لحظه هاتون پر از خیر و برکت و موفقیت باشد. ما در هفته گذشته در مورد اسباب دخول بهشت صحبت کردیم. امروز هم در ادامه همین موضوع خواهیم گفت. ما بعضی از مسائل محوری و اساسی رو به عنوان مقدماتی در وجود اینکه چه سببهایی رو معرفی کنیم، ولی بعضی از مسائل اصولی و کلی رو صحبت کردیم. امروز ادامه میدیم و بعضی از اسباب دیگر رو خواهیم گفت. مهمان گرامی برنامه جناب دکتر حبیب الله ضیایی هستند. سلام دارم خدمتتون. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. من عرض سلام در خدمت بینندگان عزیز و محترم در خدمتتون هستم. متشکرم از حضورتون. ما در هفته گذشته پرداختیم بعضی از مسائلی که فهمیدن درباره اونها خیلی محوری و اساسی هست و شاید بزرگترین و مهمترین موضوع اینه که انسان متکی به فضل خداوند باشد و غره نشه به اعمالش. اینجا چگونه میتونیم این رو یک کمی بازتر صحبت بکنیم و اینکه انسان غره بشه به اعمالش چگونه هست. من این اعمال رو انجام دادم، مثل اون کسی که در احادیث اومده گفت که من عمل صالح کردم، میگه من به عمل خودم داخل بهشت میرم، منت نداره. اینجوری یعنی به تعبیر عامیانه تر بگیم داره این رو میگه هیچ منتی نداره، من عمل کردم، نماز خوندم، روزه گرفتم، زکات دادم، حج کردم، میرم بهشت. و اما اونجا ببینیم معادله چیزی دیگری هست اونجا و غرق شدن به اعمال. میخوام این رو جدا کنیم از سبب. چطوری این رو سبب بدونیم و چطوری باز هم در عین حال نباید غرم بشیم. سبب دونستنش بر اساس وظیفه شناسی هست. بله. چون الله متعال ما رو به ما وظیفه وظایفی برامون تعیین کرده، ما داریم انجام وظیفه میکنیم و چون انجام وظیفه میکنیم در نتیجه امید به رضایت جلب رضایت پروردگار داریم و رسیدن به رضوان پروردگار متعال داریم. اما نگاه ما به عمل از این که من فاعل این عمل هستم، این نگاهی هست که ما همیشه به این عنوان میکنیم که عمل ما هیچ نیست، نه قابل طرح هست، نه در خور شأن پروردگار متعال هست، نه در خور شکر نعمتهایی هست که ما از اونها داریم بهره میگیریم. یعنی ما از دو بعد به عمل خودمون نگاه میکنیم. از بعد اول ما بحث وظیفه شناسی است که ما بنده الله متعال هستیم، عبد و مطیع رب ذوالجلال هستیم، در نتیجه این عمل خودمون رو بر این اساس انجام میدیم. از ارزش رو اون تعیین میکنه. شاید یک نفر با یک درهمی که در حضور پیامبر صلی الله علیه و آله می آورد از هزاران درهمی که یک نفر منافق می آورد برای ریا ارزشش بیشتر باشه. عمل ارزشش اون چیزی هست که الله برایش در خلوص تعیین کنه. شاید قطره تفید و اعینهم یک ضوابطی وجود داره. خود در خود قرآن هم میفرماید ولو میگه اگر کسی به اندازه کوهی هم بیاره باز هم ارزشی نداره. بر این اساس بحث در نگاه عمل از جهتی بحث وظیفه شناسی هست و از جهتی دیگه بحث اینه که ما در این وظیفه شناسی بیش عنوان نباید اینجوری فکر کنیم که کمال اون چی که باید انجام داده باشیم رو انجام دادیم. در نتیجه این حالت اعتدالی هست که داریم باید نگاه کرد بشه. بله. یک در خیلی جالب شما اشاره فرمودید به این مسئله که گاهن ببینی یک کسی ایمان داره و انفاقی میکنه چقدر مهمه. خداوند در قرآن کریم در مثال هایی داریم، مثلا در مورد خود انفاق کردن. این انفاق کردنه میگه اگه کسی چیزی رو انفاق کنه خداوند اون رو 700 برابر میکنه. مثلا میزنه مثل یک 7 سنابل فی کل سنبله 100 حبه والله یضاعف لمن. یه دونه بذر میکاری، این بذر 7 تا سنبل میده، هر سنبلی 100 تا دونه میده، میشه 700. این 700 و بعدش هم میفرماید یضاعف لمن یشاء. اما در جدی ولو انفقت ما فی الارض جمیعا ما الفت بین قلوبهم. اینجا فضل خداوند. اگر هر چی تمام دارایی دنیا رو هم
شما جمع میکنی بتونستی بین اینها تألیف قلب ایجاد بکنی؟ نمیتونستی. ولی الله بود این کارو کرد. بهشت هم دقیقا شبیه همینه. دقیقا کاملا بحث همین هست که ما در رفتار عمل خودمون با ایمانی که داریم، بر اساس ایمان و شناختی که از پروردگار متعال داریم و بر اساس اعتراف به حقیقتی که ما درش هستیم داریم، عمل خودمون رو در قبال اون چی که باید انجام بدیم هیچ میدونیم، اما به عنوان وظیفه خودمون رو ملزم میدونیم که ما بنده الله متعال هستیم و باید وظیفه شناس باشیم. در این میان نکته خیلی مهمی که قرآن کریم روش در موارد مختلفی با اسالیب مختلف با تعبیرات متعدد بیان کرده این هست که ما بر مسیر عبودیت ثابت قدم بمونیم، اگرچه با کمترین امکاناتی در اختیار داریم. به عنوان یک نمونه ساده در سوره یاسین داستان مؤمنی که از دور خارج از شهر میاد و در تأیید دعوت انبیایی که رد میشن دعوتشون میگه یا قوم اتبعوا المرسلین اتبعوا من لا یسألکم اجرا و هم مهتدون و ما لی لا اعبد الذی فطرنی و الیه ترجعون اتخذ من دونی آلهة ان یردن الرحمن بضر لا تغنی عنی شفاعتهم شیئا ولا ینقذون انی اذا لفی ضلال مبین اینی آمنت بربکم فاسمعون. دعوت خیلی ساده ای هست. این از دور اومد، حقیقتی رو شنید و نصیحت کرد این مردم چیکار دارید میکنید با این؟ پشت می قیل ادخلوا الجنه، داخل جنت میشه. میگه قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی و این آیه نشانه بر این است که کشتنش چون میگه قیل ادخلوا الجنه، یعنی اینو کشتنش و اینم گفت خداوند فرمان به بهشت. در بس نکته مهم اینجاست که گاهی صحابی یکی از اعراب میاد پیش پیامبر صلی الله علیه و که میگن که داخل جنت شد و یک رکعت برای خدا، یک سجده برای الله متعال نکرد. گاهی از یک کلمه ای رو انسان از دل میاره، یک حقیقتی رو اعتراف میکنه یا یک عملی رو انجام میده که اون عمل میتونه کل فوز و معادله رو عوض بکنه. به این اساس ما باید هیچگاه نگاه کمی به عمل نکنیم، نگاه کیفی کنیم، کیفیت کار رو در نظر بگیریم که اون چه که ما انجام میدیم از چه ارزش و از چه پایداری برخوردار هست در نظام الهی و در نظام سنجشی که پروردگار متعال برامون گذاشته. که ما نمونه هایی که در احادیث میاد در واقع این رو برامون میگه، چیزایی که بهش خیلی توجه نمیکنن، براش ارزشی قائل نیستن، الله متعال اونها رو برامون ارزشمند میاره. نمونه های خیلی زیادی هست در این باب، ولی مهم اینجاست که استقامت کردن بر مسیر عبودیت قدرت بازو نیست که این موضوع رو پدید میاره. استقامت در واقع یک نوع صبر و شکیبایی هست و یک نوع اطاعت و فرمانبرداری هست از وظایفی که الله متعال براش قرار کرده، اگرچه در هر موقعیتی میتونه یک وظیفه باشه، برای هر فرد میتونه یک چیز باشه، برای هر انسانی در هر موقعیتی میتونه به نحوی باشه. برای یک نفر میتونه همونطوری که شما اشاره کردید، یک سگی رو که تشنگی داره هلاک میشه به اون آب میده، همون میتونه رمزی باشه برای موفقیتش. برای یک نفر دیگه کافل الیتیم که هاتین فی الجنه، معی که هاتین فی الجنه، یک نفر کافل یتیم هست با یک سوالی مطرح میشه اینجا، حکمت در چیست که باید ما متوجه این باشیم که با فضل خداوند وارد بهشت میشیم و به این باور و یقین داشته باشیم با توجه به کثرت ادله‌ای که بر این دلالت داره، ولی در مقابل هم دستور به عبادات زیادی داده شده، اگه این کار رو بکنید میرید بهشت، اگه این کار رو بکنید میرید جهنم. و اما از جانب دیگه میاد این بخش رو بارزتر میکنه و اصلا تفاوت رو در انجام خود اعمال قرار نمیده. در همون حدیثی که فرمود اگر یکی از شما گفت ولو انفق مثل احد جبل احد ما بلغ مد احدهم او نصیفه،
چطوری اینها رو با هم یک کسی مثل یک کوه احد صدقه بده، یکی هم به اندازه یک مشت، حتی به اندازه اون مشت هم نمیگه، حتی نصفش هم نمیرسه. دو چیز موضوع ارزش‌ها رو تعیین میکنه. بحث اول شرایط موقعیت هست. یعنی در یک شرایطی، در یک موقعیتی فرد میتونه یک عمل بسیار ساده ای رو انجام بده، بسیار ارزشمند باشه. در موقعیتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم هیچ کسی رو نداشتن، هیچ کسی، همه انکارشون میکردن، ابوبکر صدیق رضی الله عنه میاد و به عنوان صاحب و به عنوان حامیشون کنارشون وای میسته. خب این موقعیت در اون شرایط ارزشش خیلی بیشتر از همین عملکرد هست که بعد از فتح مکه مثلا صورت میگیره. یکی این بحثه. بحث دوم بحث اخلاص هست. خلوصی هست که یک نفر میاد و با عمل ناچیز خودش ولی در دلش میخواد که بیشتر باشه، در دلش تمنا میکنه که بیشتر باشه و حتی میاد و میگه که نمیتونه انفاق کنه، با گریه و با اشک از برمیگرده که الله یجدو ما ینفقون، به خاطر اینکه ندارم انفاق کنن. این قطره چشم اون شاید از نمیدونم کیلوی طلایی که نفر دیگه بده ارزشش بیشتر باشه به خاطر خلوصش. در نتیجه این دو موضوع خیلی اهمیت داره که در چه موقعیتی و با چه کیفیتی، موقعیت عمل انسان و کیفیت عامل ارزش ها رو بالا میبره. این چیزی است که الله متعال برامون در واقع تعریف کرده و ذات این موضوع، ذات همین موضوع در واقع فضل الهی هست. شناخت این موضوع فضل الهی هست. خود همین توفیق یافتن به اینم فضل الهی هست. ذالک فضل الله یؤتیه من یشاء والله ذو الفضل العظیم. همین ذات همین موضوع، شناخت همین موضوع. آیا به نظر شما برای همه چنین فرصت‌های پیش میاد که واقعا به سببش این گونه یعنی پیشرفت کنه؟ ببینید یک فرصتی برای اون یک زنی که اون کار بوده، اون فرصت براش پیش میاد که آب بده به اون یک سگ تشنه و سبب بخشش بشه. آیا چنین فرصت‌هایی برای همه پیش میاد که بدانن یا ندانن، یا چنین فرصتی نیست؟ به طور طبیعی تنوع. اگه اجازه بدید توقفی میکنیم برمیگردیم. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتون پرداختیم به معنا و مفهوم این که چرا این بارزتر شده است که به فضل خداوند باید وارد بهشت بشیم و از خدا هم فضلش رو بخوایم. سوال اینجا بود که آیا واقعا خداوند حالا اثر رحمتش، اثر فضلش، اثر عدلش، آیا به همه فرصت میده که چنین فرصت‌های طلایی که انسان با انجام دادن یک کار کوچک مستحق بهشت بشه؟ گفتم ذات این موضوع فضل الهی هست و یعطیه من یشاء باز هم مشیت پروردگار متعال هست، ولی مشیت پروردگار متعال و فضل الهی که وسیع هست از الله علیم و حکیمی هست که بسیار پنهانهایی رو میدونه که ما نمیدونیم. یعنی چون خداوند میدونه که کی سزاوار این جایزه و این فرصته، ولی به همه نوعی فرصت وجود داره. هر کسی میتونه در هر مقام و هر جایگاهی هست میتونه واقعا راهی برای بهشت رو برای خودش باز کنه. یک نفر مادری داره افتاده، الله متعال با همون مادر برای شرایط فراهم میکنه اگر استفاده کنه. یکی نفر پدری مؤمنه که هوشیار باشه، من سبب شناس باشیم، موقعیت شناس باشیم. نکته مهم اینجاست که ما از این فرصت ها بتونیم بهترین بهره برداری رو بکنیم. در دنیا هم این قانون هست. در دنیا هم تاجر فرصت رو از دست رفته. تاجر ماهر اون کسی است که از فرصت ها بهترین استفاده رو بکنه. فرصت دست رفت دیگه دوباره بر نمیگرده براش. اون کسی که این فرصت های خاص رو استفاده کرد میره بالا موفق میشه. اون کسی که از این فرصت ها
با تردد برخورد کرد و استفاده نکرد بعدا حسرت میخوره. در آخرت هم این موضوع وجود داره. فرصت هایی که دست رفته رو انسان حسرت میخوره. قال رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فیما ترکت، تا اینکه کاش که برگردم و اون چی که از دستم رفت رو دوباره بتونم جبرانش کنم. بسیار زیاده. یک نفر میبینید که در یک شرایطی شانسی یک تصمیم به جا و به موقع اصلا مسیر انسان رو متحول میسازه. انسان میبینید یک فرصتی پیش میاد، دقیقا مثل هر فرصت دیگری برای همه پیش میاد. اون زن میتونه از کنار اون سگ رد بشه و اما چون در درونش، در وجود این انسان، در دلش این رحم وجود داشت، در دلش این خصلت وجود داشت، چون انسان خیرخواهی بوده، همه این معانی میتونه وجود داشته باشه. حالا به راه دیگه ای رفته، بدرفتاری های دیگه داشته، اونا میتونه علت دیگه ای داشته باشه. الان برای ما امکان داره همون کسی که میاد در خونمون میزنه و صدقه ای میخواد همون فرصت باشه. اگر موجود دیگری رو، خیلی چیز عجیبیه انسان، یعنی دل رحمینی داشته باشه نسبت به همه مخلوقات. دل رحم در یه بخش میاد دل پر از رحمت داشته باشه نسبت به این مخلوقات. یه بخشی میاد حریص باشه تا اینکه فرصت رو از دست نده. فرصت‌های مختلفی که جلوش پیش میاد برای عمل نیک اونا رو از دست نده. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله میفرمایند که کسی که خانه‌ای برای من ساخت براش بیتی در جنت ساخته میشه. خیلی هستن که ماشاءالله خودشون کاخ دارن، براشون یه خونه ساختن، یه مسجد ساختن کار دشواری نیست که 100 تا میسازن. ولی خیلی موقع مسجد ساخته میشه و اینقدر مجلل هست که میبینیم که اون هزینه‌ای که شده اگر مثلا به وسیله اون خیلی کارهای خیر دیگه انجام میشد شاید اولویت داشت، ولی مقتدی نداره اصلا، فقط یک ساختمانی هست. ولی یک نفر در این موقعیت بسیار حساس، در این موقعیت بسیار نیازمند همون کار انجام میده. ولی یه مسجد خیلی ساده، یک مسجدی که پیامبر صلی الله علیه و آله میگن اندازه یک آشیانه پرنده، ولی براش کاخی ساخته میشه. بله. براش کاخی ساخته میشه. این نکته خیلی اهمیت داره که فرصت هایی که از این نمونه هست، نه تصنع هست. تصنع بسیار میتونه وجود داشته باشه، در هر چیزی میتونه وجود داشته باشه. این موقعیت ها بازم گفتم فضل الهی هست، ولی انگیزه ای که در انسان باشه، حرصی که باشه، توسلی که به الله متعال وجود داشته باشه، زمینه فضل پروردگار متعال رو فراهم میکنه. هر جایی که بس فضل الهی میاد، لولا فضل الله و رحمته علیکم لمسکم فیما اخذتم منه عذاب علیم. لولا فضل الله علیکم، این لولا فضل الله علیکم و رحمته، اگر ما این رو مکرر بیاریم در جای مختلف قرآن بررسی کنیم، ببینید که خطاهای زیادی باش مبتلا میشن صحابه، ولی از اونجایی که اصل ایمانشون با خلوص هست، از اونجایی که مبنای تعهدشون با مسئولیت هست، ببینین که هر جایی که پاشون لیز خورد الله متعال به اونا تذکر داد، برگردوندشون، تذکر داد، به مسیرشون آورد، تذکر داد، اصلاحشون کرد، پاکشون کرد، تطهیرشون کرد. همه اینا فضل الهی هست. و از همه مهمتر اینه که وقتی ما فضل الهی رو مد نظر قرار میدیم و در واقع همون که شما فرمودید به عمل خودمون قرار نمیشیم، یعنی همیشه در پی این هستیم که توفیق از الله حاصل بشه، شرایط برامون الله متعال مهیا بکنه و به همین صورت حس وظیفه شناسی رو او در ما زنده نگه داره و توجیهات شیطانی رو در موارد مختلف جلومون علم نکنه. بله، بسیار عالی. میپردازیم بقیه سبب‌های دیگه، چون ما سبب‌های زیادی رو نگفتیم. در برنامه پیشین بود که اشاره داشتیم به این حدیثی که کسی که بین فکه و بین فخذه رو حفظ کنه، پیامبر فرمود بهشت رو براش ضمانت میکنه.
در این خود چون این یکی از امروزه شاید یکی از پر اثرگذارترین مسائل این دوتا باشد. کنترل کردن زبان چه در بحث مباحث مختلف متعلق به حقیقت هایی که باید انسان بگه در وظیفه شناسی ولی کوتاه کنه و ساکت بشه، ازش درست بهره نگیره، چه در بحث حقیقت هایی که نباید بگه ولی به زبان بیاره، آبرو و حیثیت افراد رو زیر پا بذاره، چه در بحث اشتباهات و غلط هایی که مرتکب میشه و در این میان افرادی رو حیثیتشون و حقایقی رو وجودشون رو نادیده میگیره. همه اینها با هم وقتی که میاد در بحث نقش زبان قرار میگیره میبینیم که بسیار وسیع و گسترده این زبان میتونه هم مثبت نقش داشته باشه و هم منفی، و اون کسی که تضمین بکنه با از این زبان استفاده بهره درستی ببره، این زبان رو تضمین بکنه و در راستای درست ازش استفاده کنه، به جایی که دلی رو بشکنه دلها رو به دست بیاره، به جایی که هر سخنی رو بگه سخنهای خوب بگه، به جای اینکه با باطل همراهی کنه به خاطر مصلحت منفعتی که داره، حقیقت رو بگه اگرچه براش منفعت مصلحتش رو از بین ببره یا در خطر بندازه. در حدیث دیگری هم در مورد زبان خیلی جالب که میفرماد بیشتر مردم به خاطر زبانشون به آتش جهنم میرن. اون تو جایی که صحابی جلیل هم میگه او نؤاخذ بما نتکلم، یعنی مردم یعنی فکر میکردن که میگه حرف باد هواست، خیلی براش اهمیت قائل نیستن، ولی این گونه نیست، در حالی که شرعی رو میگه بیشتر مردم هم مردم در ادامه جواب پیامبر علیه السلام و چقدر مسئله مهمه. یک کلمه خونی رو میریزه، باعث خون ریزی میشه، یک کلمه برعکس صلح و آرامش رو پدید میاره که این کلمه در زبان خیلی خطرناک هست. یعنی اون حدیث دیگری هم هست که میفرماید یک کسی حرفی میزند لا یلقی لها بال فی رضوان الله لا یلقی لها بال ادخله الجنه، و یکی هم یه حرف دیگری میزنه در غضب و سخط خداوند است، اونو میندازه داخل جهنم 70 خریفا. و این ما اگر دقت بکنیم واقعا همینطوره. یعنی شما میبینید ما یک کلمه رو بگیم به یه بچه‌ای که داره در سن رشده، با اون کلمه میتونیم مثل یک فرصت عظیم و بزرگ اون رو بالا بیاریم و میتونیم با اون یک کلمه نابودش کنیم تا آخر زندگیش به نابودی اثرش بمونه تا آخر زندگیش. و من این رو در یک ماجرایی دیدیم. من بچه بودیم حدود شاید 15 سال، اون دور و برا یه دوستی داشتیم، این دوست خیلی صدای قشنگی داشت و تازه شروع کرده بودیم قرآن میخوندیم و در یه جمعی نشسته بودیم، ما بچه بودیم دور هم جمع نشسته بودیم، عده مردای دیگه اون طرف‌تر رو این شروع کرد قرآن خوندن. یکی از اونها با صدای بسیار ای پناه بر خدا، این چی بود این صدا؟ همین رو این نقطه زندگی اون رو متحول کرد، کلا نابود کرد، دیگه ادامه نداد تا آخر عمرش. هنوزم طرف دیگه نرفته سراغ قرآن خوندن، با حالی که صدای خیلی خوبی داشت، با حالی که شوق زیادی داشت. ما خیلی تشویقش میکردیم، حالا همسن و سال کمتر بودشون از ما. منظورم اینه که یک کلمه مسیر زندگی انسانی رو عوض میکنه و یک کلمه اون رو نجات میده. و چقدر مهمه این مواقفی که انسان داره. به خاطر همین من میگم اون زنی که داخل بهشت شده که چقدر تأثیر داره در این باب. حوادث خیلی زیاده، گاهن یه فرصته. من این داستان رو میگم برای تفهیم معنا به بینندگان عزیز. یکی از آشنایان تصادف کرده بود، زده بودی بچه زیر کرده بود و خودش از همه، از خانواده بچه خودش داغونتر بود از همه. یعنی خودش داشت گریه میکرد، اصلا روحی بسیار بد. هر کسی هم که می اومد بهش میگم مگه کور بودی که بچه رو زیر کردی؟ در حالی که اینم مقصر نبود، یعنی بچه مقصر بود، ولی عادت اجتماعی خودمون. در این وسط یکی اومد نرفت سراغ بچه و خانواده بچه، یکی من مستقیم رفت سراغ اون، بغلش کرد
گفت که چیز مهمی نیست، حتما حل میشه، نگران نباش. این آقا هنوزم که هنوزه، شاید 30 سال از این موضوع گذشته، این موقف رو و این موضع گیری رو همیشه یادش هست و اصلا اون رو در اون حالت یعنی داغون شدن تقریبا روحیه کلا از دست داده بود. اون باعث شد دوباره سر حال بشه، یک کمی به خودش بیاد، یک کمی اون وضعیتش عوض شد، یک کمی خودش رو گرفت. ببینید یک کلمه، اون موقفی هم که اون زن باعث شده اون سگ رو نجات بده، اون موقفی که هر کس دیگری در یک کلمه میتونه بگه چقدر مؤثر هست و نجات دهنده یا چقدر ویرانگر هست. به میان برنامه رسیدیم، توقفی میکنیم، برمیگردیم خدمت شما بینندگان عزیز. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. امروز در 2 بخش اولمون پرداختیم به بعضی از مسائلی که مرتبط به اسباب دخول بهشت است و شاید مهمترین اونها محتوای اون سبب ها هست، نه تعداد و کثرت اونها. اصل اساس هم برمیگرده به فضل و توفیق الهی. مطالب زیادی مطرح شد، لطف کردید و بسیار هم مفید و جالب هست. ما هنوز سبب‌های زیادی رو نگفتیم. 2 سبب رو گفتیم که در حدیث اومده، یکی حفظ زبان، دیگری حفظ فرج هست که خیلی مهم هست و از اسباب دخول بهشت است و از جمله کسانی هم که به بهشت میرن و در سایه عرش خداوندم هستند کسی است که براش دست میده که مرتکب زنا بشه ولی جلوی خودش رو میگیره، و یا اونایی که نجات پیدا کردن در غار، یکیشون همونایی هست که براش دست میده ولی خودش رو چیز میکنه. و در خداوند در سوره یوسف وقتی که یوسف رو میستاید، همه صفتهای دیگه است، ولی یکی از مسائلی که اونجا هست اینه که از فحشا دوری میکنه. شهوت انسان، شهوت جنس در انسان یک نقطه بسیار خطرناکی هست. کنترل کردن اون یکی از آموزه های اساسی دین هست و خیلی ها در این باب دچار ضعف و دچار انحراف میشن و این ضعف و انحراف هم تبعات اجتماعی داره هم تبعات انفرادی داره. نظام طاهر پاکی که دین ادیان الهی در خاتمه دین اسلام بر اون تأکید کرده این هست که با توجه به وجود این غریزه رو براش اینو نهادی نمیکنه، در ازدواجی که شرعی هست در شرایط ازدواج رو تشویق میکنه و به همین صورت سختگیری های ازدواج رو در ذهن تعدیل میکنه، قناعت رو و معیارهای صحیح در انتخاب همسر رو تعریف میکنه و در نهایت بحث هوسرانی و به همین صورت زیاده خواهی رو هم در انسان به کنترلش براش محدودیت قائل میشه. این نکته جای بسیار مهمی رو داره که در ضمن رفتار اجتماعی، در ضمن وظایف شرعی ما در نظر بگیریم که از ابتدا چه در بحث نظر باشه، چه در بحث هر نوع فعالیتی که مرتبط با میل انسان باشه، در این باب چه زن چه مرد بتونیم کنترل درستی رو داشته باشیم. عدم کنترل این بخش شاید در جوامعی که ما فعلا درش نوعی از اباحیت رو شاهد هستیم شاید زیاد برامون اهمیت نداشته باشه و همینجوری هم بی اهمیت کردن، یعنی اینقدر این موضوع رو کم رنگ کردن، بی ارزش کردن که بسیار ساده هست، یعنی مثل آب خوردن و نون خوردن هست، میگه اینم یک نیاز هست. بله، در گذشته شاید بیشتر تأکید مردم روی این بود که یا اونایی که بخواستن فساد رو رونق بدن، بگم بحث یعنی همین مسائل جنسی و اینا بود. امروز یه چیز دیگه به اون اضافه شده است که قدیم هم بوده ولی در این روزگار خیلی زیاد شده، اونم عدم حفظ زبانه. امروز چقدر فحاشی میبینیم در مواقع تواصل اجتماعی، چقدر بدگویی، چقدر دروغ میبینی. اصلا سیستم هایی وجود داره برای دروغ سازی، یعنی چیزی تبدیل شده به صناعت دروغ.
اصلا دروغ میسازن، صنعتی شده. یعنی شما نگاه میکنی از یک مقطعی وقتی رسانه ها بیشتر به شکل پیشرفته‌ای در اختیار همه قرار گرفتن، الان خیلی سخت شده فهم حقیقت از دروغ، با وجود اینکه علم و دانش انسان ها بالاتر رفته. این دوتا تأکید حدیث به این دوتا شاید یکی از اعجازهای حدیثی باشه. شکی نیست که محوری بودن این دو موضوع در جوامع، خصوصا در همه جوامع، ولی خود در موقعیت ما در هستیم بسیار واضح‌تر و روشن‌تر هست و تأثیرش هم وسیع‌تر و گسترده‌تر هست. از یاد نبریم که عدم کنترل و به همین صورت عدم نظاممند کردن زبان و به همین صورت شهوت جنس یک نوع انحلالی رو در جوامع بشری پدید میاره که کلا مسیر انسان و انسانیت رو عوض میکنه. مسیر انسان رو از اون مسیری که باید برای اون خودش رو حس نگه داره و برای اون فکر و غم و همش رو بذاره، کلا اون رو منحرف میکنه. اون چیزی که شما در بحث زبان اشاره کردید، در بحث دروغ و در بحث ساخت دروغ و صناعت دروغ ساختی گفتید، یه بحثی هست کلا دنیا، چه در سیاست چه در بحث حتی دیانت، حتی دین بر اساس خیلی از دروغ پردازی ها دین ساخته میشه، مذهب ساخته میشه، بر اساس همین دروغ پردازی ها حکومت ساخته میشه، نظام برای مردم ارائه میشه. بر همین صورت جامعه هم بر اساس همین شهوترانی ها از هم پاشیده میشه، نظام اجتماعی خانواده، و به همین صورت اون چه که ما در کانون اون میتونیم انسانیت خودمون رو حفظ کنیم و حیثیت انسانی خودمون رو محفوظ نگه داریم، کلا از هم ریخته میشه. الان ما چیزی به عنوان نقش زن و مرد به طور مستقل نداریم. نسلی کشورهای غربی که از نظام خانواده و رابطه نظاممند دینی برخوردار نیستن، نسلی درستی ندارن، اصلا از کم فرزندی مینالن و شاید در آینده به یک بحران بسیار بزرگی جدی روبرو بشن. در ارتباط الان دچار این بحران هستن که کلا جامعهشون پیر شده و جوان ندارن مگر از مهاجرین که از کشورهای جهان سوم دارن به اونجا میرن. به هر حال این یک سیستمی هست، سیستم بسیار بزرگی عظیمی هست که شاید ما نگاه سطحی موضوع بکنیم ولی واقعا عمیق است و واقعا اجازه از دین رو میرسونه برامون. بله. بریم سراغ بعضی دیگه از اسباب دخول بهشت. بله. ببینید، من میخوام به اسباب که گفتم ماشاءالله احادیث و آیات اینقدر برامون موارد مختلفی از عمل نیک رو یادآور میشه که اگر این کار رو انجام بدید داخل جنت میشید، یا بشارت میده به جنت در موارد مختلفی که اگر بخوایم ردبندی کنیم شاید از چند صد هم برسه. حتی فراوان هست، همه اعمال صالح رو شامل میشه. همه رو شامل میشه. خب من بیام اشاره کنیم به موضوع دیگری به عنوان یک قاعده کلی که اسباب رو باید داشته باشیم. اون آیه که میفرماید ابتغوا الیه الوسیله، این آیه رو برای ما شرح بدید. آن نکته خیلی جالبی اشاره کردید. نکته در واقع اینجا هست که ما یک ابتدایی داریم، یک انتهایی داریم. ابتدای ما با حیات هست، انتهای ما با موت هست. بله. کل نفس ذائقة الموت و انما توفون اجورکم یوم القیامه فمن زحزح عن النار و ادخل الجنه فقد فاز. این یک اصلی هست. اگر ما این اصل در نظر بگیریم که کل زندگی اون از یک ابتدایی است به یک انتهایی، اون کسی که جنت رفت از زحزحه در واقع تعبیر خیلی دقیق قرآنی هست، مثل اینکه داری چیزی رو با زور، با حرکت و با مشکل میخوای بکشونید از بیرون از زمین، مثل اینکه همون با وضعیتی که درش هستیم مستحق یک عاقبت سوئی هستیم، ولی در واقع باید با سختی خودمون رو از اون بکشونیم. و ادخل الجنه فقط فاز. این فوز هست. برای این موضوع یک نکته مهمی که باید در نظر داشته باشین، همون اشاره که به شما کردید که ابتغوا الیه الوسیله. هر وسیله، هر امکانی که نه توسل کردن به غیر الله در عبادت در اینجا هست، بلکه توسل کردن به عبودیت پروردگار متعال،
به عبادت رب ذوالجلال، نه عبادت غیر الله. یعنی جاهدوا فی سبیل آیه ادامه آیه در واقع این رو داره میگه. بله. و این در واقع خط سیر نهایت رو ما میگه، ابتدا رو شروع میکنه از هر عمل نیکی که میتونه وسیله بشه، از یک سجده‌ای که برای الله متعال انسان انجام بده واسجد واقترب، تا و وسیله باشه برای قرب الله، اقترب الی عبدی بالنوافل حتی اکون سمعه الذی یسمع به الی آخره، و تا آخرین نکته این الله اشتری من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنه یقاتلون فی سبیل الله فیقتلون و یقتلون وعدا علیه حقا فی التوراة و الانجیل، تا آخرین موضوع که بحث قربانی دادن هست در راه پروردگار متعال. همه اینها در واقع در یک بسته جمع شده هست و اون اینه که مؤمن همیشه حریص هست برای اینکه هر وسیله‌ای که قرب به پروردگار متعال رو از اعمال نیک، از عبادت رب ذوالجلال در قالب اعمال نیک میخواد باشه، چه میخواد ذکری باشه، چه میخواد، گفتم که رسول الله صلی الله علیه و آله که بعد از نماز اون کسی که آیت کرسی رو بخونه فاصله بین اون و جنت وجود نداره مگر موت. و از این اونها زیاد هست. یک نقطه جالب که میشه از این آیه وابتغوا الیه الوسیله گرفت اینه که ما همیشه به همه چی، هر اتفاقی، هر اشخاصی، هر وسیله، هر چیزی دیگه، هر وضعیتی که باش رو به رو میشیم، بدید اینکه این یه وسیله‌ایه که میتونه منو به بهشت برسونه. دقیقاً. من خیلی جالب، والا من قصه ها رو زیاد میگم. یکی از آشنایان 2 تا همسر داشت، 2 تا زن داشت، یکیشون بزرگتر بود و پیر بود، یکی جوانتر. ولی این پیره، اینی که زن اولش بود، حالا پیرم نبود، خیلی تفاوت با هم نداشتن زیاد، ولی این زن اولی که بود مثل یک مادر به زن دوم میرسید و اینقدر بهش خوبی کرد. بعدن حالا دیگه خیلی پیر شده بودن، وقتی حرف میزدن میگه من فکر میکنم خداوند دیگه، اون یکی مریضم شد این بهش میرسید، مریض، من فکر میکنم خداوند این رو وسیله قرار داده برای اینکه از من راضی بشه. یعنی خودش به این نیه از روز اول این رو وسیله قرار داده برای اینکه عبور کنه، بره به بهشت برسه. تمام شرایطی که انسان باش مواجه میشه، چی میخواد نعمت باشه، چی میخواد سختی و دشواری باشه، همه اینها در واقع همون وسیله یا شرایطی هست که ادخلوا الجنة بما صبرتم، با اون با در صبر و شکیبایی و بردباری که انسان در ارتباط با شرایط مختلف پیش گرفت و اون عمل در واقع لازمی که در اون زمینه باید انجام میداد رو انجام داد. این خیلی نکته مهمی هست، خیلی نکته جالبی هست که ما هر شرایطی رو با این نگاه به انتها رسیدیم. در حدیثی هم فرمود مادرت بهشت تو جهنم، جنتک و نارک. و خیلی مهمه اگر انسان بتونه درست از این وسیله استفاده کنه جنتش هست، اگر بد رفتار کنه جهنمش اینجاست. و اهدنا الصراط المستقیم دعایی باید باشه برای ما در هر موقعیتی که الله متعال ما این توفیق رو بده. بسیار متشکرم از حضورتون جناب دکتر حبیب الله ضیایی و از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید. بسیار متشکرم. خداوند رو میخوانم که ما رو هوشیارتر بگرداند که همه وسایل رو به کار ببریم برای رسیدن به رضوان و رضایتش و بهشتش و نجات بدهد از جهنم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.